گل تازه که بویی ز وفا نیست تو را، خبر از سرزنش خار جفا نیست تو را. رحم بر بلبل بی برگ و نوا نیست تو را، التفاتی به اسیران بلا نیست تو را. ما اسیر غم و اصلا غم ما نیست تو را، با اسیر غم خود رحم چرا نیست تو را. فارغ از عاشق غمناک نمی باید بود، جان من این همه بی باک نمی باید بود. همچو گل چند به روی همه خندان باشی، همراه غیر به گل گشت گلستان باشی. هر زمان با دگری دست و گریبان باشی، زان بیندیش که از کرده پشیمان باشی. جمع با جمع نباشند و پریشان باشی، یاد حیرانی ما آری و حیران باشی. ما نباشیم که باشد که جفای تو کشد، به جفا سازد و صد جور برای تو کشد. شب به کاشانه اغیار نمی باید بود، غیر را شمع شب تار نمی باید بود. همه جا با همه کس یار نمی باید بود، یار اغیار دل آزار نمی باید بود. تشنه خون من زار نمی باید بود، تا بدین مرتبه خونخوار نمی باید بود. من اگر کشته شوم باعث بدنامی توست، موجب شهرت بیباکی و خودکامی توست. دیگری جز تو مرا این همه آزار نکرد، جز تو کس در نظر خلق مرا خوار نکرد. آنچه کردی تو به من هیچ ستمکار نکرد، هیچ سنگین دل بیدادگر این کار نکرد. این ستمها دگری با من بیمار نکرد، هیچ کس این همه آزار من زار نکرد. گر آزردن من هست بر از مردن من، مردم آزار نکش از پی آزردن من. جان من سنگ دلی، دل به تو دادن غلط است. بر سر راه تو چون خاک فتادن غلط است. چشم امید به روی تو گشادن غلط است، روی پرگرد به راه تو نهادن غلط است. رفتن اولاست ز کوی تو ستادن غلط است. جان شیرین به تمنای تو دادن غلط است. تو نه آنی که غم عاشق زارت باشم، چون شود خاک بران خاک زارت باشم. مدتی هست که حیرانم و تدبیری نیست، عاشق بی سر و سامانم و تدبیری نیست. از غمت سر به گریبانم و تدبیری نیست. خون دل رفت ز دامانم و
تدبیری نیست، از جفای تو بدین سانم و تدبیری نیست. چه توان کرد پشیمانم تدبیری نیست. شرح درماندگی خود به که تقریر کنم عاجزم، چاره من چیست چه تدبیری. نخل نوخیز گلستان جهان بسیار است، گل این باغ بسی سرو روان بسیار است. جان من همچو تو غارتگر جان بسیار است، ترک زرین کمر موی میان بسیار است. با لب همچو شکر تنگ دهان بسیار است، نه که غیر از تو جوان نیست جوان بسیار است. دیگر این همه بیداد و آشیان نکند، قصد آزردن یاران موافق نکند. مدتی شد که در آزارم و میدانی تو، به کمند تو گرفتارم و میدانی تو. از غم عشق تو بیمارم و میدانی تو، داغ عشق تو به جان دارم و میدانی تو. دیگر این همه بیداد و آشیان نکند، قصد آزردن یاران موافق نکند. مدتی شد که در آزارم و میدانی تو، به کمند تو گرفتارم و میدانی تو. از غم عشق تو بیمارم و میدانی تو، داغ عشق تو به جان دارم و میدانی تو. خون دل از مژه میبارم و میدانی تو، از برای تو چنین زارم و میدانی تو. از زبان تو حدیثی نشنودم هرگز، از تو شرمنده یک حرف نبودم هرگز. مکن آن نوع که آزرده شوم از خویت، دست بر دل نهم و پا بکشم از کویت. گوشه ای گیرم و من بعد نیایم سویت، نکنم بار دگر یاد قد دلجویت. دیده پوشم ز تماشای رخ نیکویت، سخنی گویم و شرمنده شوم از رویت. بشنو پند و مکن قصد دل آزرده خویش، ورنه بسیار پشیمان شوی از کرده خویش. چند صبح آیم و از خاک درت شام روم، از سر کوی تو خود کام به ناکام روم. صد دعا گویم و آزرده به دشنام روم، از پیت آیم و با من نشوی رام روم. دور دور از تو من تیره سرانجام روم، نبود زهره که همراه تو یک گام روم. کس چرا این همه سنگین دل و بدخو باشد، جان من این روشی نیست که نیکو باشد. از چه با من نشوی یار چه می پرهیزی، یار شو با من بیمار چه می پرهیزی. چیست مانع من زار چه می پرهیزی، بگشای لعل شکربار چه می پرهیزی. حرف زن ای بت خونخوار چه می پرهیزی، نه حدیثی کنی اظهار چه می پرهیزی. که تو را گفت که به ارباب وفا حرف مزن، چین بر ابروزن و یک بار به ما حرف مزن. درد من کشته شمشیر بلا می داند، سوز من سوخته داغ جفا می داند. مسکنم ساکن صحرای فنا می داند، همه کس حال من بی سر و پا می داند. خاک بازم
همه کس طور مرا میداند، عاشقی همچون منت نیست خدا میداند. چاره من کن و مگذار که بیچاره شوم، سر خود گیرم و از کوی تو آواره شوم. از سر کوی تو با دیده تر خواهم رفت، چهره آلوده به خوناب جگر خواهم رفت. تا نظر میکنی از پیش نظر خواهم رفت، گر نرفتم ز درت شام سحر خواهم رفت. نه که این بار چو هر بار دگر خواهم رفت، نیست باز آمدنم باز اگر خواهم رفت. چند در کوی تو با خاک برابر باشم، چند پامال جفای تو ستمگر باشم، چند پیش تو به قدر از همه کمتر باشم. از تو چند ای بت بدکیش مکدر باشم، میروم تا به سجود بت دیگر باشم. باز اگر سجده کنم پیش تو کافر باشم. خود بگون که از تو کشم ناز و تغافل تا کی، طاقتم نیست از این بیش تحمل تا کی. سبزه دامن نسرین تو را بنده شوم، ابتدای خط مشکین تو را بنده شوم. چین بر ابرو زدن و کین تو را بنده شوم، گره بر ابروی پرچین تو را بنده شوم. حرف ناگفتن و تمکین تو را بنده شوم، طرز محجوبی و آیین تو را بنده شوم. الله الله ز که این قاعده اندوخته ای، کیست استاد تو این حاضر که آموخته ای. این همه جور که من از پی هم میبینم، زود خود را به سر کوی عدم میبینم. دیگران راحت و من این همه غم میبینم. همه کس خرم و من درد و الم میبینم. لطف بسیار طمع دارم و کم میبینم. هستم آزرده و بسیار ستم میبینم. خورده بر حرف درشت من آزرده مگیر، حرف آزرده درشتانه بود خورده مگیر. آنچنان باش که من از تو شکایت نکنم، از تو قطع طمع لطف و عنایت نکنم. پیش مردم ز جفای تو حکایت نکنم، همه جا قصه درد تو روایت نکنم. دیگر این قصه بی حد و نهایت نکنم، خویش را شهره هر شهر و ولایت نکنم. خوش کنی خاطر وحشی به نگاهی سهل است، سوی تو گوشه چشمی ز تو راهی سهل است.